سلام، اومدم که یکم با هم صحبت کنیم، آپدیت بهتون بدم چیکار کردم. خب الان یادم نیست که چندمه ولی پنجشنبه است و چهارشنبه یعنی همین دیروز آخرین امتحانمو دادم، امتحان میانترم دوم. بعد این دوران سخت گذشت، واسطا نده انقدر. صبح پا میشدم، صبح خیلی زود، روزایی که مخصوصا مدرسه داشتیم 3 صبح 4 صبح پا میشدم، درس میخوندم، میرفتم مدرسه، میومدم میخوابیدم، بلند میشدم دوباره درس میخوندم تا آخر شب. اینم باید بگم که تقصیر خودم هست یکم، چون که بعضی از درس‌ها اینجوری بودم که خب از اول سال درسشون نخونده بودم، بعد رو هم جمع شده بودن، همشون روز امتحان خوندم. به خاطر همین بود که بیشتر واسم سخت بود. البته همه درسام نه، حالا خیلی تعداد کمی از درس‌ها. حالا این چند روز رو میخوام استراحت کنم، بعد هفته دیگه رو هم میریم مدرسه دیگه، بالاخره تموم میشه، بعدش امتحان خرداد رو میدیم و کلا دهم تموم میشه. حالا غر نزنیم الکی، خیلی صدا میده ای خدا. خب بیاین راجع به جورنالم بهتون صحبت کنم. وای مرسی خدایا، بالاخره من یه وقتی گیر آوردم که بیام جورنال کنم و میشه گفت بالای 2 ماه اینورا بود که نه 2 ماه هم کمتر، 1 ماه خورده بود که جورنال نکرده بودم. خیلی خوشحالم که جورنال کردم امروز، ولی تو این دوران که تو همین 1 ماهی که جورنال نمی‌کردم چیزهای مختلف و وسیله‌های مختلف رو جمع می‌کردم واسه آینده که قراره جورنال بکنم. میخوام یکم باهاتون درباره کلا همین موضوع صحبت بکنم که اصلا چه فایده هایی داره و اصلا چرا من همچین کاری میکنم. اولا که فکر کنم دیدین دیگه داخل ویدیو، اول ویدیو، آره یکیش این صفحه بود امروز انجام دادم جورنال، یکی هم این صفحه بود. اولا بگم که این چیزهایی که من جمع میکنم باشون جورنال میسازم لازم نیست حتما چیزایی خیلی خفن و خیلی قشنگ و خیلی نایس باشه. میدونید میریم یه جایی با دوستاتون یه خاطره خیلی قشنگ میسازین، یه چیزی ازش داشته باشین از اون روز که به یاد آورنده اون روز باشه. حالا اگه یه چیز خاص باشه خب خیلی قطعا بهتره، ولی اگرم نبود مثلا همون فیش غذایی که گرفتیم مثلا اون بردارین، یا نمیدونم یه آب نبات خوردین پوست آب نبات رو بردارین. کلا فرض کنین کل اینا رو داخل دفتر اینجوری جمع کنین، بعد چندین سال بریم ببینید بگید که یادش بخیر اصلا همچین روزی هم وجود داشت، چون خیلی از روز آدم واقعا یادش میره و خیلی از خاطراتش یادش میره. من خودم معمولا چیزایی که جمع میکنم برای اینکه جورنال کنم یکی همین فیش غذا و ایناست که مشخصه که چیا خوردیم و اینکه کجا بودیم، بعد همین پوست آب نبات و پوست آدامسایی که میخوریم و دیگه اگه کارتی مثلا داخل اون روز از کسی گرفته باشی، حتی بعضی موقع عکسایی که میگیرم رو هم چاپ میکنم. حالا داخل این دفتر سال کارو نکردم. مثلا ببینین این پوست آب نباته، بعد این چند حالا استیکرم دور برش میچسبونم واسه قشنگی، حالا اون استیکری که وای اون روز امید اون گفتم پوست آدامس، اینجا پوست آدامس هست. بازم از البته از پوست آدامس خیلی داخل این دفتر هست، اینجا سانسور کردم مثلا متنشو، پوست آدامس و بلیط هواپیما و اینجور چیزا هست. اینا رو دیگه جمع میکنیم و میذاریم کنار هم، میشه جورنال و خیلی چیز ارزشمندیه واسه من. حالا اینکه بهتون گفتم که مثلا فایدهش چیه، یادم کلاس سومی برا بودم این کارو انجام میدادم ولی نمیدونستم اسمش جورنال کردنه. یعنی داخل دفتر خیلی کوچولوی خطدار مثلا توت فرنگی، عکس توت فرنگی کوچولو روشه، برمی داشتم چیز میچسبوندم روش و واقعا همین کارو میکردم. مثلا پوست آدامسی که دوستم خورده بود میگرفتم میچسبوندم روش، ولی خب اصلا نمیدونستم همچین کاری رو کسی دیگه هم به جز من میکنه. فقط من این کارو انجام میدم. بعد بزرگتر شدم رفتم کلاس 6م 7م کم بیشتر با این چیزا آشنا شدم، فهمیدم که نه بقیه هم همچین کارایی میکنن، چقدر قشنگ. بعد مال بقیه رو میدیدم، حالا چه از داخل یوتیوب چه داخل واقعیت مال بقیه رو میدیدم، خیلی ذوق میکردم و از بقیه ایده میگرفتم، خیلی ایده مختلف از بقیه میگرفتم که مثلا چیکار میکنن. یا اصلا جدا از جورنال هم، حالا من داخل این دفتری فقط دفتر جورنال نیست، من داخل یک سری از صفحاتش مثلا میخوام بهتون نشون بدم فقط لیریک آهنگای مورد علاقه‌مو مینویسم، بعضی جاها جورنال بعضی جاها نه. حالا مثلا ببینید اینجا فقط لیریکه. البته بازم این یکم برام عقب‌تر کاتبو، باز هم این خیلی بستگی داره به اون فردی که داره این کارو انجام میده و کلا قشنگی این موضوع به اینه که خب آدما خیلی ایده‌های مختلفی تو سرشون و خیلی طرز فکرشون هم متفاوته و جوری که اون دفتر رو میچینن و صفحاتشو پر میکنن و با هم متفاوتن این صفحات خیلی قشنگ به نظر میرسه. و آره در کل به خاطر همینم هست که هر وقت ازم یه نفر میپرسه مثلا چی دوست داری برات بیارم کادو و همچین چیزایی، میگم که استیکر و چیزهایی که مربوط به جورنال کردن و نوشتن باشه. لازم تحریر مخصوصا خیلی دوست دارم. آره دیگه همینجوری خواستم باهاتون درباره این موضوع هم صحبت کنم. بهتون پیشنهاد میکنم حتما این کارو انجام بدین، یا اگه حالا امتحان نکردین حداقل امتحانش کنین، اگر خوشتون اومد انجامش بدین. نمیدونم چرا ولی دوست دارم بهتون نشون بدم اینو، چون که خیلی خوشگله و
کیوته به نظرم. شمع خیلی دوست دارم، خیلی شمع گوگلی مگولی و خوبه. کلا شمع زیاد دارم خب، ولی اینو از همه بیشتر دوست دارم. اینو بدون دیگه الان بهتون نشون میدم. اینو یعنی این و این رو خیلی دوست دارم، چون که اینو با دوستم رفته بودم بیرون گرفتم، به خاطر همین دوست دارم. اینو به خاطر گوش دوست دارم. البته اینم با دوستم گرفتم، ولی خب به هر حال داخل ولاگ قبلی بودیم، این شمع بود داخل ولاگ قبلی، نیاز نبود نشون بدم، ولی به هر حال شما ببینین، باز مهم نیست. امروز اولین امتحان ترمم رو دادم، فارسی بود. واقعا خیلی سخت بود و خلاصه که وارد آخرین ماه از سال تحصیلی شدیم، خرداد و دیگه تموم میشه، خدا رو شکر. و اینکه بخوام کلا راجع به امسال بگم، فکر کنم قبلا گفتم، نمیدونم، اونقدر واسه سال خوبی نبود، واسه سال تحصیلی منظورمه. اونقدر سال خفنی نبود و سال پیش نهم بهترین سال زندگی بود واقعا، ولی امسال نه اونقدر. شاید به خاطر اینه که تهرانم و شهر خودم نیست اینجا و تازه اولین سالی که اومدم تهران، اونقدر هنوز عادت نداشتم و به خاطر اینه شاید. ولی از نظر خودم به خاطر نیست و بیشتر به خاطر جو مدرسه اونقدر خوب نبود واسم. معلم‌ها بعضی موقع خوب نبودن و اینا، به نظر خودم واسه اینه، ولی خب اونم دخیل هست. حالا ان شاءالله سال دیگه خیلی سال بهتری باشه. و تازه اولین امتحان ترمم رو تموم کردم، کلی دیگه امتحان مونده. کلا این ماه خیلی قرار ماه سختی واسم باشه، به خاطر همینم هست که مثلا کم دیر به دیر، یعنی دیرتر از قبلا ویدیو آپلود میکنم، چون خیلی درس سنگینه، اونقدر وقت نمیکنم بخوام مثلا ویدیو بگیرم که بخوام ادیت کنم. و در کل خوشحالم از اینکه یک سال دیگه رو پشت سر گذاشتم و همین دیگه. لطفا به قیافه خستم نگاه نکنین، ولی حدوداً از ساعت 7 عصر، یعنی بعد از کلاس زبانم، تا الان که ساعت 12:30 داشتم درس میخوندم. یه درس دیگه مونده، اونم میخونم، بعد میرم میخوابم. 6 صبح پا میشم میخونم تا 9، بعد 9 میرم امتحان میدم. خیلی تلاش کردم که قشنگ و خلاصه نویسی کنم.